سلام به همه دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما امشب اومدیم به یکی از بزرگترین مرکز خریدهای جهان در شهر شیراز تا زندگی روزمره مردم رو در این مجتمع بزرگ با هم از نزدیک ببینیم. این مجتمع بزرگ نقش مهمی در خریدهای روزمره مردم شیراز داره و خیلی از مردم برای خریدهای روزانه‌شون به اینجا میان. اسم این مجتمع بزرگ خلیج فارس هست که در شمال شهر شیراز قرار داره. شما در این مرکز خرید هر چیزی رو که لازم داشته باشید با قیمت‌ها و کیفیت‌های متنوع میتونید تهیه کنید. این مجتمع بزرگ بخش‌های مختلف داره که شامل پوشاک، هایپر مواد غذایی، فست فود، سینما و شهر بازی است و ما توی این ویدیو این بخش‌ها رو با هم از نزدیک می‌بینیم. پس تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و فراموش نکنید که کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوی جذاب بعدی رو از دست ندید.
خوش بابا دارم دو چنبه